از تهاجم حماس به شهروندان اسرائیلی گرفته تا آنچه که ما شاهدش بودیم و دنیا نیز از طریق آنچه که دوربین هایی که بر دوش خود داشتن پخش مستقیم داشتن حماس میکرد به جهانیان، پرسش هایی رو مطرح کرده در باره این قتل عام هولناک در اسرائیل 7 اکتبر. حتی میشه گفت اسراری از شرارت آنان، بیش از 200,000 فیلم هایی که به دست آمده به هر حال و آنچه که خودشان نیز پخش کردند و به اشتراک گذاشتند و در پی آن پیام های بیشماری که در جنگ علیه افکار عمومی پیرامون جنگ اسرائیل با تروریسم غزه مطرح کرده، چه در میدان نبرد یا به طور مکرر پشتیبانی کشورهای عربی و اسلامی، 79 کشور عربی و اسلامی و همینطور چین، روسیه و ایران، پیام هایی رو به هر حال از اعضای ارشد سازمان تروریسم حماس نیز ما شنیدیم که از نظر دنیای اخلاقی جدا میشه گفت شگفت انگیز بوده و هست. و این پرسش ها برچه است در پی برنامه تلویزیونی که داشتیم، همینطور که پخش مستقیم میشد، همینطور از طریق کلاب هاوس. در همون لحظه گفتن که آمدن یک از بیمارستان ها رو اسرائیلی ها زدند، ارتش پدافند اسرائیلی در همون لحظه زده و 500 نفر، دقیقاً 500 نفر، نه 497 نفر و نه 503 نفر، در این حادثه اسفناک موشکی که از طرف اسرائیل پرتاب شده، اینها در این بیمارستان کشته شدن. حالا بیمارستان الاهلی بوده و غیره. و جالب این که پرسش اولی که من مطرح کردم در این برنامه بر این بود که اوکی، شما از کجا میدونید که 500 نفر دقیقاً کشته شدن، نه 497 نفر؟ و شبهه و پرسشگرایی ما رو بر این ساخت که در ساعاتی چند بعداً دانیال هاگاری، سخنگوی ارتش اسرائیل که جزو مارینز اسرائیلی نیز بوده، اذعان داشت که با موشک‌پرانی که برها موشک‌هایی که در اختیار اونها گذاشتن، از لوجستیکی، موشکی، پهپادی و غیره، سرسپردگانی مگر نه سپاه قدس آنان هدفگیری که کرده بودند و استفاده که کرده بودند از آن موشک به هدف نخورده بود و حالا میشه گفت به گفته ای 1/3 از این موشک‌ها در خود غزه میفته، به جز اونی که گنبد آهنین اونها رو پایین میاره. از این رو جالب بر این بود که اینی که ارتش اسرائیل در وهله دوم شواهد متعددی رو مبنا بر استفاده بدبینانه، میشه گفت یا سوء استفاده حماس از بیمارستان شفا، که خود اسرائیل حتی ساختن از 5 بیمارستانی که اسرائیلی ساختن، از 36 تا بیمارستان برای 2 میلیون 36 تا بیمارستان خیلی زیاد میتونه شاید در خوزستان یا در کردستان یا در بلوچستان ما ندیدیم که به این گونه به مردم رسیدگی بکنن، وگرنه با 1 میلیارد دلار برای 2 میلیون نفری که فرستاده میشه در از این 75 ساله که از به هر حال نکبت اول آنها 1948 میگذره، چگونه میشود این مسئله رو به هر حال کتمان کرد که پولهای بادآورده
نفت، چه حالا از طریق ترکیه چه از طریق ایران، 30 میلیون دلار در ماه، چه از نظر گروه های دیگه که به هر حال اتحاد اروپا و آمریکا 1 میلیارد دلار در سال که به اینها کمک میشه. خب به هر حال اونها میتونن به نوبه خودشون برای خودشون زندگی داشته باشن که حتی از نظر معیشتی و غیره، و تفاهمی که با اسرائیل تا قبل از 7 اکتبر داشتن برای این بود که دارن زندگی خودشون میکنن. تا وقتی که کاری با کار اسرائیلی رو شما نداشته باشید نیز به هر حال در عرض روی کار آمدن اونها باشون کاری نیز نخواهند داشت. مسئله دومی که مطرح میشه برای این هستش که چگونه ممکنه به هر حال یک آنچه که در بهره برداری یا سوء استفاده از بیمارستان شفا به عنوان بزرگترین بیمارستان مرکزی شهر غزه برای اهداف تروریستی باشه، و دو، استفاده حماس از سپر انسانی و سپر بلا قرار دادن مردم خودش و زیرساختهای بشردوستانه ای که برای اهداف تروریستی استفاده میشه. خب برای اسرائیلیا تعجب آور نیست، ولی برای دیگران که در این بین 1 میلیارد دلار به اینها دارن کمک میکنن و خودشون رو مستضعف فلسطینی میخوانند و مظلوم نمایی میکنن، میبینیم که با انتشار دقیق و عمیق آنچه که قبل از 6 اکتبر داشتیم از نظر معیشتی، از نظر زندگانی، از نظر وضعیت توریستی و از نظر به هر حال آنچه گفته شد گردشگری و اینی که زندگی که حتی بچه های کردستان و بلوچستان و خوزستان میتونن حسادت بورزن به آنچه که اینها داشتن، با اینی که از طریق اونرا خودشون رو به مظلوم نمایی زده بودن که 1 میلیارد دلار به عنوان سازمان پناهندگی به اونها رسیدگی بشه که در مدارس خودشون، در بهداری های خودشون، در دبیرستان ها و یکایک خانه های مسکونی خودشون که وارد شدن اسرائیلی ها جایی رو پیدا نکرده بودن در اون تسلیحات نباشه، RPG نباشه، حتی زیر تخت خواب شب زفافشون هم نیز RPG و کالاچنیکوف و فشنگ یافت کردن. چگونه زندگی که از یک طرف به حال مظلوم نمایی هست، از یک طرف به حال اون دارایی هایی که دارن و آنچه که در 2005 اسرائیل اومد باری که غزه رو ترک و همه رو دو دستی تقدیم اینها کرد. دو، اینی که به چگونه وضعیت تا 7 اکتبر بر این بود که از نظر معیشتی، از نظر زندگانی به حال در یک لولی زندگی میکردن، های کلاس نبوده ولی به حال میدل کلاس نیز بوده، حتی زیر فساد نهادینه شده خود تشکیل خودگردان صاف که به عنوان یک گروه تروریستی یا حماس. خب به هر حال گروه های تروریستی هستن به همدیگه دارن پاس میدن یه سرزمینی که مردمش نیست به هر حال بازیچه دسته اونها شدن. آشنا هست براتون نه؟ از این رو پرسش هایی رو مطرح کرد 7 اکتبر و آنچه که به هر حال حمله وحشیانه اونها به شهرک‌های اسرائیلی از 30 نقطه و به گروگان گرفته 293 نفر و بیش از 1500 نفر کشته و در حال حاضر بیش از 12800 که میتونه به 20000 نیز برسه مجروحی از طرف اسرائیلی و کوچ اجباری
250,000 نفر از شمال و جنوب اسرائیل به مرکز اسرائیل که در هتل هایی در حال حاضر اسرائیلی ها اسکان داده شدن، همون رو ما در بین حزب الله، گروه تروریستی حزب الله یا گروه تروریستی حماس ما یافته میکنیم، برای که اونها برای خودشون ساختمانی که بشر دوستانه میبایسته باشه، یک دو مردم رو سپر بلای خودشون قرار دادن برای اهداف تروریستی و بهره کشی از مردم، از بیکاری مردم و اقتصاد که مال خرست رو آمدن و به پیش بردن. از همه بالاتر جالب بود که پاسخگویی که عزت راشک گفته بود که بله، اسرائیل فقط میخواد بیمارستان را بر روی هزاران نفر از ساکنین آن بمباران بکنن. بیمارستان شفا کجا بوده؟ اصلا مرکز فرماندهی داشته باشه، اهداف تروریستی استفاده بشه و این دروغ پردازی رو و واکنش های دنیا به اون نشون داده بله اسرائیل میخواد بیاد بمباران بکنه و افراد بیدفاع و غیر نظامی رو بهشون لطمه بزنه. آنانی که صبح با لباس غیر نظامی میرند و هر دفعه که دلشون بخواد میرن کالاچنیکوف بر میدارن، بدون یونیفرم میان و می جنگن. و واکنش هایی که در سراسر جهان این مسئله داشت و دریچه ای که برای درک دنیای اخلاقی این افراد که خود اعضای حماس فراهم برای خودشون کردن، برای مردم خودشون کردن و دروغگویی که اونها داشتن و چه مفهومی هست، ما رو برای این میداره که اول اصلا ببینیم که آیا میتوان فرض کرد که حماس بهره برداری از بیمارستان برای مقاصد نظامی داشته باشه؟ دو، یک عمل اخلاقی این حسابیشه از نظر اونها یا نه؟ و دیدبان سازمان ملل که اون را که 1 میلیارد دلار رو به حساب اینها سالانه میخوابونه، چگونه است که هنوز سازمان پناهندگی برای این افراد هست ولی در کره جنوبی برای 700-800 هزار نفر که یهودیانی که از کشورهای 79 کشور اسلامی به جز ایران اسلامی و عربی که اخراج شدن که به اسرائیل هم معوا و کاشانه خودشون رو در اسرائیل قرار دادند، همچنین مسئله که از سازمان پناهندگی مطرح شده. همینطور که 8 میلیون در حال حاضر پناهنده ما در عرض این 45 سال داشتیم به یکایی که کشورهای اروپایی و غیره رفتن، چگونه است که دارالکفاری که آنان انتخاب کردن، حالا از عراق باشه از سوریه باشه، که به اینجا رهنمون شدن، به کشورهای اسلامی نمیرن و نخبگان آنها از کشور خارج میشن و مهاجرت میکنن، چگونه است که ایرانیان یک سازمان امدادرسانی و پناهندگی ندارن که به اونها کمک میشه در عرض این 45 سال و کمک رسانی به اونها و اونها دیپورت نشن از ترکیه و یکایی که کشورها که به اونجا پناهنده شدن به کشوری مادر خودشون همانات ایران. از این رو آنچه که ما میبینیم در این بلوشویی که ایجاد شده و پشتیبانی آکادمی ها و هارواردی ها و غیره و اینی که 23 میلیارد دلار از یک طرف میبینیم که تا چه اندازه اماراتی ها، عربستان، آل سعود گرفته تا به هر حال قطر به دنبال هم بودن که کمک رسانی بکنن به آکادمی و اصلا آکادمی رو به طرفی جهت بدن که حتی بیاد پشتیبانی بکنه در اون پیوند ارتجاع سرخ و سیاه یا سرخ و قرمز. سرخ که همان قرمز هست و سرخ و سبز که ما ارتجاع سرخ و سیاه از دوران شاه فقید این مسئله گفته شده مارکسیسم اسلامی به چگونه است که هیچ یک از که 79 کشور عربی و اسلامی نیامدن و حمله وحشیانه حماس به شهروندان غیر نظامی اسرائیل نه فقط تقبیح نکردن و محکوم نکردن و همینطور چپگرایانی که در خارج از کشور بودن در پشتیبانی از آن نیز
به تظاهرات در یکایک مراکز آنانی که به هر حال به عنوان پناهنده در دیار کفار هستند به خیابان ها آمدند و دارند شعار از رود تا من النهر الی البحر رو میگویند، همانا فری فلسطین. یعنی چی؟ یعنی که پاکسازی یهودیان از سرزمین موعوده خودشون که به 3300 سال نیز میرسه. ولی جالب بر اینه که پشتیبانی که دنیای غرب که بگونه و نه دولت مردان اونها از این به هر حال حمله وحشیانه و اسفباری که با کشته شدن غیر نظامیان در جشنواره و فستیوال نووا که بیش از 3000 نفر در اونجا بودن، قتل عام، تجاوز و به حریم شخصی نه فقط بلکه با تجاوز و گوپرو پخش مستقیم داشتن از این تجاوزها به ناموس دختران و زنان اسرائیلی. آیا مفهومی دیگر میتونه داشته باشه برای درک اون؟ آیا مفهومی از نظر الهیات سیاسی یا اسلام سیاسی که درک اون رو برای آنانی که اسلام رادیکال رو نمیشناسن داشته باشه و یک زیربنای فکری نیز داشته باشه؟ از یک طرف اسلام سیاسی رادیکال اگه ما در نظر بگیریم که به هر حال یک درام الهی اون رو بیایم و بیان بکنیم که در برابر چشمان ما میگذاره، میتونیم بگیم تا چگونه به چگونه این قابل درک است که بالاترین ارزش ها از دیدگاه غربی ها من جمله اسرائیل که شیطان کوچک و بزرگ خوانده میشند، حفاظت جان بیگناهان در بیمارستان تنها جنبه کوچکی میتونه داشته باشه در این درامی که در حال حاضر داره میگذاره به نام رستگاری و آنچه که مفاهیمی که غرب برای خودش از نظر هومانیسم اومده انتخاب کرده در مقابل آنچه که آنان یقین دارند و آنچه که به دیانت خودشون و به سادگی و وضوح ارائه میدهند که به دنبال کشت و کشتار نیست هستم و تا چند میتونه در رابطه با ادراک واقعیت و معنای اون باشه با این چیزی که در حال حاضر از نظر حملات وحشیانه نه فقط در اسرائیل این کار میتونه انجام شده، حتی در یکایی که کشورهای غربی نیز انجام شده، اون رو با نزاکت سیاسی آمدند و به حال آمدند به گونه‌ای و پوشش از نظر مطبوعاتی به اون دادند. وقتی که ما صحبت از معنا میکنیم، مفهوم میکنیم و تعلق میکنیم، به هر حال همچنین قدرت توجیه اخلاقی رو تا چند اندازه میتونه در عمل ظالمانه‌ای داشته باشه در قبال آنچه که بیگناهان خوانده شده، آنانی که به هر حال در این اسلام سیاسی رادیکال که گفته میشه چه پیامی رو به جهانیان میتونه داشته باشه. یکی اینی که به هر حال شبکه‌های تلویزیونی که توسط ابو مرزوق میاد و مقامات ارشد فلسطینی رو و حماس رو میاد باشون مصاحبه میکنه چه گفتن درباره این موضوع. آنچه که بحث و گفتگو داشتن با ابا مرزوق در این مصاحبه تلویزیون با مرزوق مدعی شد که تونل هایی که در نوار غزه حالا 500 کیلومتر 700 کیلومتر برای محافظت از مقامات ارشد سازمان تروریستی خودشون ساختن، در حالی که مسئولیت غیر نظامیان پناهندگی اونها، سپر بلا قرار گرفتن اونها در نوار غزه به عهده سازمان ملل و اصلا بر اسرائیل هست. وقتی ما توجیه در کلاب هاوس از یکایک افراد میشنیدیم، در توجیه آن بود که یک زندان بزرگ سرباز هست و اینی که مردم دارن در فقر
و ظلمی که با اونها شده، سرزمین اونها رو گرفته‌اند و غیره و غیره، در توجیه آن می اومدن ظالم و مظلوم رو نشان میدادن. کسی نمیاد در صحبت از سازمان ملل بکنه، اونروا بکنه و سازمان پناهندگی اونروا که بیش از 1 میلیارد دلار در سال به اونها میرسون. کسی نمیاد صحبت از این میکنه مدارس بهداری و بیمارستان ها به رایگان در اختیار اونها گذاشته میشه. کسی نمیاد صحبت از این میکنه که میلیاردها پول قطری چمدون چمدون، چه از ایران، چه از قطر، چه از ترکیه، از اخوان المسلمین، و پول هایی که به اسم خیریه برای اونها فرستاده میشه، چگونه برای تونل سازی های خرابکاری و تروریستی خودشون استفاده شده. و حالا تونل های زیر دریایی یا زیر زمینی باشه که در حوزه بیش از 700 کیلومتر، چه حزب الله این کار رو آمده انجام داده که حماس در نوار غزه آمده این کار رو انجام داده. ولی جالب بر اینه که کسی نمی اومد درباره حماس و سرمایه گذاری روی غیر نظامیان بیاد صحبت بکنه. همینطور ابو مرزوق میاد که بیش از 3 میلیارد روی 3 میلیارد دلار نشسته در کنار خالد مشعل و اسماعیل هنیه که هر کدوم روی 4-5 میلیارد دلار نشستن. کسی نمیاد از اینا بپرسه چرا پناهگاهی برای محافظت مردم که سپر بلای خودتون قرار دادین در برابر حملات اسرائیلی، شما از 1987 36 سال در قدرت بودین، نیومدید و نساختید. چرا که وقتی که ما این مسئله رو مطرح میکنه، بلافاصله یکی از داستانهای اساسی بشریت از کتاب پیدایش به یاد میافته، هابیل و قابیل، که وقتی که صحبت از کشته شدن یعنی هابیل و قابیل و کشته شدن یکی از آنها میشه، وقتی که میگن خب برادرت کجاست، پاسخ ابو مرزوق میتونه بگه مستقیما مسئول کشته شدن مردم چگونه میتونه ابو مرزوق یا حماس باشه؟ از دروغ گفتن در دل خود که هیچ در قبال مطبوعات و غیره ابایی ندارم. مثل این که میگویند نه من نمیدونستم، مگه من نگهبان برادرت خود میباشم؟ همینطور که در سفر پیدایش اصل اساسی که در بشریت گفته میشه، بیان جسورانه و بگون پررویی ابو مرزوق ابزاری است برای پنهان کردن، یا بهتر بگوییم که انکار ذهنی عمیقی که اونها دارند درباره قتل، غارت، تجاوز به دیگران، به خصوص نه فقط به مردمان خودشون، بلکه اصلا مسئولیت انسانی و اخلاقی آنها در قبال مردم خودشون نمیتونن داشته باشن. آشنا براتون نیست با آنچه که در حال حاضر در ایران میگذره. از این رو به هر حال اگر سرسپردگان سپاه قدس که همون حزب الله، حماس هستن و حوثی‌ها گرفته هشت شعبی گرفته زینبیون و فاطمیون و غیره، اینها به این گونه تفکری به این گونه دارن که مردم سپر بلای خودشون هستن و خودشون در تونل ها میتونن بیان حفظ و حراست بشن و جنگی که هست بین سیاهی و سپیدی، آنها در اصل مظلوم هستن که میتونن به گونه‌ای آنچه که در غرب نیست میگذرد به عنوان دیگران رو و کفار رو گفته میشه دو تفکیک شده که دارالاسلام هست نگاه بکنن، و آنچه انسان از به حال آدمی رو از حیوان برتری میدادد آگاهی او هستش و توانایی تشخیص خوب و بد رو که نیازهای غریزگی و حیوانی خودش رو به کنار بزنه که اشرف مخلوقات خوانده شده رو چگونه هسته که اسلامیون به این گونه نمیان تقبیل کنن و محکوم نمیکنن آنچه که در حال حاضر به این گونه داره مطرح میشه، و اینی که ابو مرزوق به گفته ای بله ما اصلا
چگونه ما باید حافظ برادران خودمون باشه، مگر نه سازمان ملل باشد و اسرائیل باید اون رو داشته باشه. و آنچه که ما رو برای میسازه از نظر آگاهی رسانی که پرهیز از هر گونه مسئولیت پذیری و احساس گناه همراه با احساس قربانی بودن، دو مسئله خیلی مهم است که اینجا مطرح میشه. یک، عدم مسئولیت پذیری، و دوم احساس گناهی که همراه اون نیست با احساس قربانی بودن و مظلوم نمای خودشون. دنیایی است که در اون اخلاق انسانی یک عنصر اساسی نیست، یعنی اخلاقیات و انسانیت در اون گفته نشده، بلکه تجملاتی هستش که برای قدرتمندان، حالا بگیم چه اسرائیل باشه چه غرب باشه، سازمان ملل، نظر اونها از نظر اونها میپندارند. در دنیایی که هیولایی که اونها برای خودشون ساختند همانات یک الهیات سیاسی دیانت اسلامی رادیکال سیاسی می باشد که مسلمان رو بر این می سازد که به خود رو عبد و خدمتگزار تبدیل کنه و به شکلی هر آنچه که به هر حال بیاد و انجام بده نیز در قبال داروکفار و غیره میتونه برای خودش از نظر اسلام سیاسی و رادیکال نیز توجیه برای خودش داشته باشه که این میتونه خطری باشه برای غرب که در پشت توجیه اقدامات حماس امروز نیست. دو چهره ما دو چهره عمومی و جسر از نظر ایدئولوژیک و اتحاد سرخ و سیاه مخرب که در کنار یکدیگر قرار گرفتن و وجه مشترک این دو مؤلفه میتونه با آن داشته باشه میل به ریشه‌کن کردن دنیای ارزش‌های لیبرال غرب نیز میباشه. از سمت به هر حال سرخ، ارتجاع سرخ جریان‌های پیشروی رادیکال قرار گرفته و از نظر به هر حال سرخ و سیاه نیز به هر حال اخوان المسلمین قرار گرفته و آنچه که ایدئولوژی رادیکال از حاج عمران حسینی گرفته که برگرفته و الهام گرفته از همانا هیتلریسم هستش که جهان و ارزش‌های لیبرال دموکرات غرب رو مورد خط به هر حال خدشه و مورد تهدید قرار داده. از این رو ائتلاف سرخ و سبز یا سرخ و سیاه که ما شاهد موشیم، حالا مارکسیسم سیاسی صحبتشون رو، مارکسیسم در حال اسلامی از علی شریعتی تا حماس، در سمت قرمز اون یا سرخ اون جناح‌های پیشرو رادیکال قرار گرفته و این گروه ها علیرغم استفاده از گمراه کننده اصطلاحات غربی و لیبرال دارند، همان حاملان معجزه الهیات ستم دیدگان چپ جهانی هستن. یک گروه ستمگر هست، یک گروه ستم دیده، همیشه به هر حال یهودیان و غرب و سفیدپوستان رو در قسمت ستمگران قرار میدن و ستم دیدگان در قسمتی هستن که به هر حال آنانی که جهان سومی، حالا از هندش گرفته تا کشورهای اسلامی گرفته و اروپایی که استعمار اروپا به چگونه آمده اونها رو بهره کشی کرده از اونها، از امپراتوری بریتانیای کبیر گرفته تا اینی که تاج به هر حال الماس بزرگ کوه نور چگونه از نادرشاه از هند به نادرشاه و نادرشاه چگونه در دوران قجری به همانا ملکه الیزابت و چارلز دوم یا سوم رسید. یکی از پیشگامان مفهوم آنچه که ما ارتجاع سرخ و سیاه میخونیم همان فرانس فانون هست که روانپزشک متفکر فرانسوی بود که در پی مبارزه جهان سوم علیه غرب و استعمار این مباحث رو شروع کرد و اساس این الهیات میشه گفت افسانه‌ای است که اون رو شبیه به یک نظریه نژاد
و نژاد پرستی حتی میتونه جلوه بده که سفیدپوستان ممتاز در مقابل غیر سفیدپوستان، رنگین پوستان که سرکوب شدن و بر رهایی خودشون تلاش میکنن. و علاوه بر مطلق بودن این اسطوره و شکل دهندگی و تشکل آن، مسئولیت اخلاقی کاملی رو از نظر اونها به هر حال میان و مسئولیت پذیری نفی میشه. همینطور که ژان پل سارتر در مقدمه کتاب خودش، کتاب فانون، در نقل قولی باور نکرده میگه که ستم دیدگان مجازند و حتی ملزم به خشونت نیز هستند. 1961 این مسئله 3 بار اومدن. برای این هستش که به هر حال میبینیم که در دوران کارزار انتخاباتی بایدن و ترامپ چگونه BLM به صورت وحشیانه و به هر حال خشونت پرهیز که نبوده، خشونت بار به مراکز فرهنگی، بازرگانی و تجارتی میاد یورش میبره و بایدن و لیبرال دموکرات های افراطی و چپگرایان در مقابل این افراد زانو میزنند. یعنی اینی که به چگونه هست حذف به هر حال اروپا یا با یک تیر دونشون رو بزنن که ظالم و مظلوم رو همزمان از بین بیارن، آنچه که میماند یک به هر حال یک فرد مرده است و یک فرد آزاده به حساب خودش که طرف مقابل و فرهنگ و تمدن امروزه رو زیر سوال برده.